اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، که خبر هستین یک سلسله دروس درباره حجاب که از نگاه منطقی و لاجیکلی مو مطالب بیان منم درو دیگه. مو معاشره مو نیاز به حیا داره، معاشره مو نیاز به حجاب داره و مو میخواهیم که امو نکات خودی مغربی ممالک که اونا به حجابی هسته، بیر عربی هسته، جنسی مسائل که است، منش آزادی است، از نگاه بعضی از متفکرین خودون چی که در مشکلات گرفتار شده و معاشرهشی هرج و مرج منشی پیدا شده، مو میخوای از نگاه زونا که است در سلسله حجاب گفتگو کنیم و واقعا یک بالکل امو گراوند ریالیتی که درباره حجاب است، امو حقایقی که درباره حجاب و اثرات مثبت حجاب که در من یک سوسایتی یا طبقه جوان و نوجوان اثرات خو که نشو میده او رو میخوای دیسکس کنیم. برای خانواده ها که است حجاب از خود خو یک اثرات داره و میتر به حجابی و به حیایی و به عفتی در من سوسایتی اگر زیاد شد چی مشکلات در من معاشره و من یک خانه و یک سوسایتی جات من اونها رو ان شاء الله در مختلف مراحل گفتگو مونیم. امروز که میخوایم درباره حجاب که بگم و یک دلیل واقعا ریسرچ شده برایشی که اگر در من یک سوسایتی حجاب نباشه و مخصوصا در من اون جایی که کو ایژوکیشن است یا کو لنگویج سنتر است، حجاب اگر رعایت نشنه، البته اصلی کو ایژوکیشن خو ما این کار مونی قبول نداریم و هم تر کو انگلیش سنتر هم این کار مونی ما ویدیو هم که صد خدمت عزیزان جور کردم. لیکن اگر بر فرضی که دخترو بچه در یک جایی که است بیخانه یا یک دختر دیگو آفیس مور کار مونه، اینجی که است بسیار دلیل محکم ایه که آزادی فکری از دختری که به حجاب است یا ای بچه‌ای که در طرف از دختر به حجاب که نامحرم هم هست توغ مونه، آزادی فکر از سلب مونه به حجابی از دختر. بر حال موضوع به توغ میتونی که بگی که یک دختر منیش یک غریزه انداختشت منی فطرت چی است که او زیبایی را خوش داره که دلربا باشه و خوش داره که مورد توجه دیگاه که است قرار بگیره. خب آفرینش و فطرت و نیچر امیتر که است اینها را خلق کرده. ما که کتاب را که مطالب که دارم میگم از باره حجاب، یعنی کتاب است که دلایل بسیار محکم درباره حجاب از نگاه خودی متفکرین غرب هم بیان شده و امیتر خودی بچه هم یعنی مرده هم وقتی که یک زنی که نشون میده که ما باید منیم فطرت چی است که دلربا باشم، جذابیت ما بین چی باشه و مورد توجه دیگران که است قرار بگیره، امیتر بچه من فطرت چی است که او طرف نامحرم توخ کنه. یعنی شیطان هم که است از یک طرف، وسوسه شیطان از یک طرف و خودی امی اترکشن جنسی مخالف او را طرف از خود توجه دلاومونه. خب علی ما طرف ازی که اگر یک دختری که به حجاب در من یک یونیورسیتی موره، یک من یک کالجی که است موره یا یک انگلیش سنتر که است موره یا در من کاری گو آفیس که است اگر بوره، اگری به حجاب باشه وضو لبام که خب میکاپ مونه، این دختر دو کنسرنز که است داره، یعنی دو نگرانی ایرا پریشان مونه. یکی که خب مجبوره که باید آرایش خو کنه دیگه، یعنی خود میکاپ و غیره کنه. دویم دیگه یکی است واقعا حتی هم بد دخترون باشه، اینا که وقتی ما در اسکول یک نگرانی داره، یک کنسرن داره که با یعنی بچه که کنار مشته این توجهش که از طرفی از ما است. یعنی وقتی که دختر و بچه در کنار یک دیگه که میشنه واقعا سوال میسته، یعنی بینی و بین الله اما عقل انسان چی میگه؟ آیا واقعا یک دختری به حجاب که در برای یک میز تیبل بشنن، یک بنچ بشنن کنار دیگه خوی فول به حجاب باشه، آیا اینا امو حواس شی یا امو تعلیم شی که در میخوای حاصل کنه آیا دیسترب نموشه؟ واقعا دیسترب میشه. یک دختری که فول به حجاب باشه، کالای نازک بپوشه و سینه‌اش منتی باشه، امکان نداره که بچه طرف از توغ نکنه و امکان نداره که اینها امو اصلی کنسانتریت و اصلی تارگتی که دین بخشی امو که تعلیمش است که باید بوره طرف سو حاصل کنه، برایش مشکلات ایجاد مونه. در مقابلش اگر یک دختر توغ کنی اگر با حجاب است تمام کور خو کده، تمام مطابق اقدار خو مطابق همزو
ویلیو خوکی من سوسایتیش است، از دین گرفته، از اسلام گرفته، یا یک سنتی تردیشنل خانیش متر بوده، خب او نگران نیست، کنسر نداره نسبت به به حجاب. همینطور یک بچه واقعا که دختر کنارش باشه و خانده نمیتونه، یک دختری که دمنی آفیس موره، خب این بچه که است دختر که دمنی آفیس موره به حجاب باشه، خب کنارش که اگر کد مردا کار کنه، خب این اینجا زنی من خودشون صاف کنی که آیا و خود کنج محفوظ سیف خیال مونه. بسیار واقعا سخت است که این خود که است سیف که است محسوس کنه. لذا آزادی فکر از به حجابی از جوان سلب مونه، اینا نمیتونه که بوره بخانه و امور رای پیشرفت علمی از که است رایش گرفته موشه. لذا امیدوارم که شما که کم ذره اگر دقت کنیم، حتی همون دیسی سیکولار افراد اگر کم ذره دقت کنه، اینها متوجه میشن که واقعا در یک سوسایتی به حجابی چی مسائل ها را که است برای جوان ها، برای پیشرفت علمی از اینا که است ایجاد مونه، آزادی فکری از اینا که است میگره، همی به حجابی و بیراروی و اختلاط محرم و نامحرم اونجیم که خدای نخواسته که به حجاب باشه که واویلا است. لذا پروردگار عالم مو شما توفیق بده که بری طرف معشوق ببرید به طرف اقدارهای اخلاقی و انسانی که حیا و حجاب یکی از ویلیو انسانی است که باید طرفش توجه کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.